سلام دوستای قشنگم، به ماندالا بافی خوش اومدید. ادامه کار رو، ادامه بافت این ماندالا رو انجام میدیم. امیدوارم که تا الان بافته باشید و دچار مشکلی نشده باشید. البته اگه سوالی داشتید حتما میتونید مطرح کنید و من حتما پاسخگو هستم و امیدوارم لذت برده باشید از این بافت. شروع رج 14 هستیم. ما بست انتهای رج 13 رو میزنیم، یعنی وقتی آخرین پای کوتاه رو زدم یه آخرین زنجیره رو میزنم و بست میزنم به ببینید گندمی این پایه مخصوص، حالا ما بهش میگیم، به این پایه مخصوصمون یه بست میزنم. خب همینجا یه زنجیره میزنم. شروع رج 14 به این ترتیبه که دور پای مخصوصمون یه پای بلند برجسته از رو میبافیم، 2 تا زنجیره. ببینید ادامه کار به این ترتیبه، به این پای کوتاه روش بافتی انجام نمیدیم، فضای تک زنجیره بافتی انجام نمیدیم، پایه حبابی بافتی انجام نمیدیم. میایم سراغ این 2 تا پای بلند برجسته از رو، اولی و دومی. دور اولی باید پایه حبابی با 5 تا پای متوسط نیمه برجسته از رو ببافیم. این 2 3 4 و 5 11 تا نخو مثل ردیف قبل با هم یکی میکنیم، یه زنجیره میزنیم محکم بشه و میریم سراغ پای برجسته از روی دومی که میایم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. اولی رو میبافیم، کمی میکشیمش جلو، پشتش دومین پایه بلند برجسته از رو میبافیم، یه زنجیره میزنیم. روی این قسمت ببینید به این فضا کاری نداریم، به پای کوتاه کاری نداریم، توی قسمت فضاهای تک زنجیره بافت انجام میدیم. تو هر کدوم یه پای کوتاه یه زنجیره، دوباره فضای تک زنجیره بعدی یه پای کوتاه یه زنجیره، تک زنجیره بعدی هم به همین ترتیب، تک زنجیره بعدی یه پای کوتاه تک زنجیره و بین تک زنجیره بعدی هم همینطور یه پای کوتاه تک زنجیره. پس ببینید بشماریم ببینیم چند تا پای کوتاه باید ببافید. 1 2 3 4 5 تا پای کوتاه شما تو این فضا باید ببافید. میریم سراغ پای بلندمون. اولین پای بلندمون یه پای بلند برجسته از رو میبافیم و پشتش یه پای بلند برجسته از رو دیگه و پای بلند بعدی رو هم به قرینه این سمت یه پای حبابی میبافیم با 5 تا پایه متوسط نیمه. 2 3 4 و 5 نخو رو با هم یکی میکنیم، یه زنجیره میزنیم، 2 تا زنجیره دیگه میزنیم. زنجیره اول برای محکم کردن این حبابیه، 2 تا زنجیره حد فاصل به این پای حبابی و تک زنجیره و پای کوتاه کاری نداریم، بافتی روش انجام نمیدیم. میایم دور پای مخصوصمون یه پای بلند برجسته از رو میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و به همین ترتیب این سمت ادامه همین کار رو انجام میدیم. ببینید به این ترتیب میشه. پس شروع کارمون به این ترتیب بود. 2 تا زنجیره زدیم، این پای کوتاه فضای تک زنجیره پای حبابی رو بافت روش انجام نمیدیم، مستقیما میایم روی این 2 تا پای بلند برجسته از روی رج قبل، رو اولی پایه حبابی، رو دومی 2 تا پای بلند برجسته از رو و این قسمت هم تو فضاهای بین زنجیره ایمون تک زنجیره ها ما بافت پای کوتاه انجام میدیم.
حد فاصلش هم تک زنجیره. این سمت هم که به قرینه این سمت بافت رو انجام میدیم. خب ببافید. برای بست انتهای رج 14 برمیگردیم. خب رسیدیم به انتهای رج 14. 2 تا زنجیره آخر رو زدم. حالا باید بست بزنم به گندمی پای بلند اول رج. همینجا یه زنجیره میزنم. شروع رج 15 به این ترتیبه که دور همین پای بلند یه پای کوتاه برجسته از رو میبافم، یه زنجیره. تو فضای 2 زنجیره یه پای کوتاه، یه زنجیره. پای حبابی رو رها میکنیم. دور پای بلند اول مثل رج‌های قبل پای حبابی شامل 5 تا پایه متوسط نیمه میبافیم. این شد 3 4 و 5. نخ‌ها رو با هم یکی میکنیم. یه زنجیره میزنیم برای خود پای حبابی که محکم بشه و 2 تا روی پای بلند بعدی هم 2 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم. اولی رو میبافیم، دومی رو از پشتش میبافیم. یه زنجیره میزنیم. خب رسیدیم به این وسط. بازم به این فضا کار نداریم، به پای کوتاه کار نداریم. باید بافتمون رو روی فضاهای تک زنجیره انجام بدیم. یعنی یه پای کوتاه میزنیم، یه زنجیره. دوباره تو فضای تک زنجیره بعدی یه پای کوتاه، یه زنجیره. فضای تک زنجیره بعدی یه پای کوتاه و یک زنجیره و فضای تک زنجیره بعدی هم یه پای کوتاه، یک زنجیره. پس ببینید جمعاً ما 1 2 3 4 تا پای کوتاه داریم و مجدد به قرینه این سمت روی پای بلند اول 2 تا پای بلند باید ببافیم. اولی رو میبافیم، دومی رو از پشتش میبافیم. پای بلند بعدی میشه پای حبابی شامل 5 تا پای متوسط نیمه، دورش بافته میشه. چهارمی و 5. نخ‌ها رو با هم یکی میکنیم. یه زنجیره میزنیم برای محکم شدن کار، یه زنجیره حد فاصل. تو این فضای 2 زنجیره یه پای کوتاه میزنیم، یه زنجیره. خب میرسیم به این پای بلندمون. یه پای کوتاه برجسته از رو میزنیم و زنجیره و ادامه کار. یه نکته‌ای که وجود داره، ببینید این پای بلندی رو که ما روی پای مخصوص بافته بودیم و لطفاً علامت بزنید که برای رج 17 روش باید بافت انجام بدیم. خب پس برای رج 15 اینو ببافید تا انتهای رج. برای بست انتهای رج برمیگردیم. خب عزیزان به انتهای رج 15 رسیدیم. آخرین تک زنجیره رو که زدم به گندمی اولین پای کوتاه برجسته از روی رج قبل بست میزنم. همینجوری زنجیره میزنم. شروع رج 16 دور همین پای کوتاه یه پای کوتاه برجسته از رو میبافم. تو فضای تک زنجیره یه پای کوتاه، دور پای کوتاه یه پای کوتاه برجسته از رو. تو فضای تک زنجیره یه پای کوتاه و یه زنجیره. درسته؟ میرسیم به این قسمت که ادامه همین کاره، یعنی بعد حبابی ببافیم با 5 تا پایه متوسط نیمه. 3 4 و 5. تمام نخ‌ها رو با هم یکی میکنیم. یه زنجیره میزنم. دور پای بلند بعدی 2 تا پای بلند میبافم. دومی رو پشت پایه اولی میبافم.
یه زنجیره. خب میرسیم به این مجموع بافتامون. بازم فضاهای بین دو تا پایه که تک زنجیره بود بافت انجام میدیم. پس یه پایه کوتاه، یه زنجیره تو فضای بین دوم و پایه کوتاه دوم سوم یه پایه کوتاه میبافیم، یه زنجیره. فضای پایه کوتاه سوم و چهارم که تک زنجیره بود یه پایه کوتاه، یه زنجیره. پس ببینید در مجموع 3 تا پایه کوتاه داریم و ببینید یه فضای تک زنجیره 2 3 و این آخری هم که زنجیره زدیم میشه فضای تک زنجیره 4می که توی این قسمت وجود. میرسیم به پایه بلندامون. 2 تا پایه بلند باید ببافیم. پایه بلند دوم رو پشت پایه بلند اولی میبافم. بازم به همین ترتیب باید پایه حبابی ببافیم این قسمت با 5 تا پایه متوسط نیمه. 2 3 4 و 5. نخ رو با هم یکی میکنیم. این برای محکم کردن پایه حبابیه. این تک زنجیرم برای حد فاصل. مجدد میرسیم به همین قسمت. تو این فضای تک زنجیره یه پایه کوتاه، دور پایه کوتاه یه پایه کوتاه برجسته از رو، فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه و دور پایه کوتاه این قسمت مرکزیمونم یه پایه کوتاه برجسته از رو. به همین ترتیب دوباره بافت رو تکرار کنیم. سعی کنید که چیزی جا نمونه. اگه فهم کنید که لازمه لطفاً فیلمو برگردید تا هیچ پایه کوتاه یا هیچ زنجیره جا نمونه تا نقشمون به طور خوبی شکل بگیره. پس ببافید رج 16 رو تا انتهای رج ببافید و برای بست انتهای رج برمیگردیم. خب دوستای عزیزم به رج 17 رسیدیم. بست انتهای رج 16 رو میزنیم به گندمی پای کوتاه اول رج. بست میزنم، همینجا یه زنجیر میزنم. خب ببینید این نشانی که گذاشته بودیم برای پای بلند برجسته از روی که روی پای مخصوص بافته بودیم و برمیداریم. بعد همینجا 2 تا نخ بندازم دور قلاب و دور پای بلند برجسته از روی رج 14 یه پای دوبل میبافم. 3 تا زنجیره میزنم و به اولین گرهش ببینید گره پایینیش یه پای بلند دیگه میبافم. پایه وی شکل درست میشه اینجا. ببینید خب همینجا دیگه ما این بافت ها رو هیچ کدوم روش بافتی انجام نمیدیم. پای کوتاه برجسته از رو بافتی انجام نمیدیم. اینجا یه زنجیره میزنم، میام تو این تک زنجیره قبل از پای حبابی یه پای کوتاه میبافم و یه زنجیره. دوباره همون بافتو مثل رجای قبل انجام میدیم، یعنی پایه حبابی رو رها میکنیم، پایه برجسته اول رو روش پایه حبابی میبافیم با 5 تا پایه کوتاه نیمه. من پنجمی. تمام نخا رو با هم دیگه یکی میکنیم، یه زنجیره میزنیم که پای حبابیمون محکم بشه. روی پایه برجسته دومم 2 تا پای بلند میبافیم. پای بلند دوم رو از پشت پای بلند اول میبافیم، یه زنجیره. فضای تک زنجیره بازم باید بافت انجام بدیم. تو فضای تک زنجیره پای کوتاه اول و دوم یه پای کوتاه یه زنجیره. تو فضای تک زنجیره بعدی یه پای کوتاه یه زنجیره. یعنی اینجا ما 2 تا پای کوتاه داریم و 3 تا فضای تک زنجیره ایجاد میشه. بازم میریم دور پای بلند برجسته از روی رج قبل 2 تا پای بلند برجسته میبافیم که دومی پشت اولی بافته میشه و رو پای بلند برجسته از روی بعدی یه پایه حبابی میبافیم با 5.
خب رسیدیم به انتهای رج 17. آخرین تک زنجیره رو زدم. به گندمی پایه دوبل برجسته از رو یه بست میزنم. همینجا یه زنجیره میزنم. شروع رج 18 به این ترتیب هستش که روی پایه های دوبل برجسته از رومون باید یه پایه بلند برجسته از رو ببافیم. داخل فضای 3 زنجیر 5 تا پایه بلند میبافم. چهار و 5. دوباره میرسیم به این پایه دوبل وای شکلمون. دوباره روش یه پایه بلند برجسته از رو میبافیم، یه زنجیره. به این فضای تک زنجیره به پایه کوتاه کاری نداریم. وارد این فضای تک زنجیره قبل از پایه حبابی میشیم. یه پایه کوتاه میزنم، یه زنجیره. دوباره رسیدیم به این سری دست بافتامون. اولین پایه بلند برجسته از رو پایه حبابی بافته میشه با 5 تا پایه متوسط نیمه. 1 2 3 4 و 5. تمام نخ‌ها رو با هم یکی میکنیم. یه زنجیره برای محکم کردن پایه حبابیمون. روی پایه بلند برجسته از روی دومی 2 تا پایه بلند می‌بافیم. این تکرار رج قبله که پایه بلند دومو پشت پایه بلند اول می‌بافیم. یه زنجیره. اینجا 2 تا پایه کوتاه داریم با حد فاصله تک زنجیره. رو قسمت تک زنجیره‌اش یه پایه کوتاه می‌بافیم و یه زنجیره. از اینجا به بعد دوباره تکرار همین قسمت هستش. پس روی پایه بلند اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو می‌بافیم. دومی رو پشت پایه اولی می‌بافیم. بعد روی پایه بلند دوم پایه حبابی بافته میشه، درست مثل رج‌های قبل. 4 و 5. یه زنجیره میزنیم. این نخم پیچ خورده. و پس پایه حبابی رو که بافتیم یه زنجیره میزنیم. حد فاصله پایه حبابیمون، ببینیم پایه حبابی و این یعنی این فضای تک زنجیره که وجود داره بین پایه کوتاه و پایه حبابی، یه پایه کوتاه میزنم و یه زنجیره. مستقیما یعنی این قسمت رو پایه کوتاه بافتی انجام نمیدم، رو تک زنجیره بافتی انجام نمیدم. مستقیما میام روی پایه دوبل رج قبل یه پایه بلند برجسته از رو میبافم و توی فضای 3 زنجیره 5 تا پایه بلند. این روش بافت رو ادامه میدیم تا انتهای رج 18. برای بست انتهای رج برمیگردیم. ببینید بافتمون به این ترتیب میشه. این سری بافتمون هم دیگه داره بسته میشه، یعنی داره یه شکل خاصی رو به خودش میگیره. ببافید. برای انتهای رج برمیگردیم.